أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللئيم الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. حسبنا الله ونعم الوكيل، نعم المولى ونعم النصير. الحمد لله رب العالمين، نحمده ونستعينه، نستغفره ونتوكل عليه. والحمد لله الذي هو الأول والآخر والظاهر والباطن وهو بكل شيء عليم. ثم الصلاة والسلام على البشير النذير والسراج المنير، سيد الأنبياء والمرسلين وخاتم النبيين بالقاسم مصطفى محمد، وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين المظلومين المنتجبين المنتخبين، ولا سيما على الثاني شر الحجة المنتظر بقية الله روحي وأرواح العالمين لتراب مقدمه الفداء. واللعنة الدائمة على أعدائهم أعداء الله من الآن إلى يوم لقاء الله. أما بعد، فقد قال الله تبارك وتعالى في محكم كتابه: بسم الله الرحمن الرحيم. وأنكحوا الأيام منكم والصالحين من عبادكم وإمائكم إن يكونوا فقراء يغنيهم الله من فضله والله واسع عليم. صلوات. یک دفعه باز شکرگزار پروردگار عالم هستی که ما شما را توفیق را طاقت کی بای سر دسترخانی معنوی امام حسین علیه السلام حاضر شنی و بلیزی دسترخان خود خورا کوشش کنی که اصلاح شنی. انسانی در دنیا و آخرت کامیاب مشنا که مسلسل کوشش شی اصلاح بشه، و انسانی که از خود خود راضی باشه، و انسانی که از خود خود خوش باشه، و انسانی که دزی گمان باشه و دزی سوچ باشه که ما دیگه هیچ خامی ندارم، هیچ مشکل ندارم، ما از هر حواله پورا هستم، قطعا و انسان هم در دنیا و هم در آخرت نقصان بالمونه. این توفیقی از این مجالس از این حواله می کلان توفیق است که زمینه را آماده مونه که انسان خود خود اصلاح کنه از معارف اهل بیت. اینجا باز گبار بشنوه، باز حقایق را بشنوه، او گبارا بلی نفس خو ارزه کنه، او گبارا بلی خود خو بیره توخ کنه در مطابق از قالب معارف اهل بیت علیهم السلام ما چقدر فیت مایم. اگر مینگرن میچ مونه خواقن جای شکر است، خوشا به حال از آدم. اما اگر مینگرن میچ نمونه، این قالب درو فیت نمایا، این معارف اهل بیت را که درو مینگرنی منیز مو یک بلوک چیزای از نی است دیگه. انسان در صدد یزی باشه، انسان در کوشش یزی باشه که واقعا هر روز خود خود اصلاح کنه، هر قدم یک قدم پیشتر بوره، هر روز یک قدم پیشتر بوره و کد قوانین اهل بیت علیهم السلام ای آدم خود خورا میچ کنه. موضوع سخن از ما ازدواج و اصولهای کامیاب ازدواجی زندگی است. هنوز مومنه بیس خو اصلی موضوع خوارید نشده، ای بعضی گبای مقدماتی است که واقعا باید گبای مقدماتی در ذهن مو باشه، چون این نکات و این پوینتا که از لحاظ مقدمات گفته مشنا اینا بخش جهان بینی انسان، بخش ویژن انسان بسیار مهم است. هرچند در ظاهر شاید مورق از حامل اهمیت معلوم ندهی گبا، لیکن که برای اصلاح فکر انسان بسیار ضروری است. ام ویژن انسان را واز منه، ام نگاه انسان را معتدل منه و درست منه تا مو حقایق را از معتدل نگاه بینگرنی. این بسیار مهم است که مو حقایق را و دنیا را از کدام نگاه بینگرنی. اگر مو
عینک مو عینک رنگین باشه دنیا مو رنگین نشان میده. مثلا یک چیزی که سوز است اگر ما عینک سرخ بشه ور سوز نمیگرنی. خب سوز کی ندیدی قطعا چیکار مشنا یک بلوک اشتباهات ممکنه صورت بگیره. لہذا از خاطری گوا که عینک انسان را عینک معتدل مونه. این عینک مایه مطابق حقیقت ها انسان را حقیقت ها را نشان میده تا انسان بتونه من زندگی خو صحیح فیصله کنه. خب بیس از ما رسید از این جایی که ما گفتی این ازدواج مایا مختلف ضرورت هایی که پروردگار عالم درون وجود انسان اشته و ضرورت ها را مایا پورا مونه و او ضرورت ها را هم چیز رنگا پورا مونه او ضرورت ها را در صحیح انداز پورا مونه. تو که ما پروردگار عالم مگه من سوره بلد مگه و هدیناه النجدین پروردگار عالم مگه تو که ما انسان ها را روی بریش دور آهشتی. انسان وقتی میخواه در میدان عمل کنه انسان وقتی روی بریشی پریکتیکل زندگی مایا پروردگار عالم مگه ما روی بریزی همیشه دور آمیلی منیزی کوالیتیز اشته منیزی ضرورت ها اشته اما برایزی که ضرورت خو پورا کنه روی بریزی دور هسته و هدیناه نجدین موی را بلی دور هدایت کردی روی بریش دور اشتی و ایر عقل دادی ایر شریعت دادی که از منیزی دور باید چیکار کنه یک از راه ها را انتخاب کنه. مثلا فرض کنم نیازهای ضرورت های جسمانی کی گفتیم مو داری ضرورت های جسمانی از مو یک شی نان خوردن است. خب مو میتونی برایزی که شکم را سیر کنی و کورا را پور کنی دور داری یک دفعه غذای سالم بخوری یک دفعه غذای خوب و مفید بخوری اما یک دفعه غذای چی بخوری بے فایده بخوری. البته که بعضی اولادامونه شما تو که روز اولادها کی گوش نمشنا از مادر پدر پیسه میخواه مورا چی میخواه از دکان پفاک میخواه مورا مఠائی میخواه مورا پاپڑ میخواه مورا چیپس میخواه. ای پفاک و چیپس و مఠائی و ای چیزها اشتها انسان خو میده مونه یک احساس سیری درون انسان میره. خب انسان دیگه احساس گشنگی نمونه وقتی بچه ریزر بگی بیا نان بخور مگه ما سیر هستم بابا تو خو نان نخورده اما مینگرنی که چی خورده پفاک خورده چیپس خورده. ای چیپس چیکار مونه ای پفاک چیکار مونه میگره اشتیاق ازر میده مونه اشتیاق ازر ختم مونه. خب اشتیاق که میده شد سیری ازی ای احساس سیری مونه اما ای احساس سیری یک اوتر احساس سیری است که بدن ازر چیکار مونه دیسبالانس مونه. مو که در ایران زندگی مکدی دکتر ایرانی اونجی اولاتا پفاک زیاد مخوره دکتر ریسرچ کرده بود منی اولاتای ریزا و منی نوجوان نسل یک بیماری کلو زیاد شده بود بیماری پوکی استغان مگه که استغانه ها چی مشنه کمزور مشنه. خب اولاتا که رشد کرده مورا باید استغانه مضبوط شده بوره اما اونا ریسرچ کرد دید درو مسلسل پیش دکتر اولاتای ریزا اولاتای جوان نمایی رکینا استغانهش کمزور شده ریا استغان است اما درون چی او دازو دنسیتی که باید استغان باشه و کلشیم و غیره باشه او دنسیتیش که است نیست دازو مقدار نیه. اینا ریسرچ کردن که هر چی وجه است که اولاتا درو ویرنگا شده ریا استغانهش ندارو کمزور شده ریا استغانهش نه زود میده مشنه. خب وقتی اینا ریسرچ کردن در مختلف تحقیقات را انجام دادن گفت یک از چیزهایی که باعث پوکی استغان مشنه باعث کمزور شده استغان ها مشنه چیه پفاک است. اولاتا را توصیه منه اونجا فلاحی مراکز که است امو بهرحال در ریزا علاقه هر علاقه خود خاص دیسپنسری در طرف گورنمنت هر اولاد که در زو منطقه پیدا مشنه و اولاد امونجی چیزیش واز مشنه یک فایل چی واز مشنه بعضی هر چند مدت باید اونجی بر اولاد را چک اپ کراو کنه دیگه اونا در سختی مختلف چارت ها داره مختلف توصیه ها من در سختی مادر پدر را من اولادای پفاک ندین. خب این پفاک سیر مو نیره این پاپڑ سیر مو نیره این چیپ سیر مو نیره اما ضرورت انسان را پورا نمونه. ضرورت از مو خالی سیری نیست ضرورت از مو که در ذریعه نان چیکار مشنه یک بلوک ضرورت های گفتم دویونه لیر والا ضرورت ها که مور نمینگرنی ظاهرا او ریاکشن را او مینرالز را او کیمیکلز را او ویتامینز و غیره مو نمینگرنی او ضرورت ها را کی پورا میتونه او ضرورت ها را پفاک پورا نمیتونه چیپس پورا نمیتونه مఠائی پورا برای زوبایت پراپر نان خورده شونه. ده اموتا که منی ضرورت جسمانی امی رنگ است منی دیگه ضرورت هم امی رنگ است. مثلا مو گفتی که اگر ضرورت های انسان ضرورت کمال است انسان هی تشنه در بدر خاک و سر گشته رایی که کمال برسه کمالات را حاصل کنه باز برای کمالم روی بریزی دور است
یک کمال حقیقی است که معنویت و پروردگار عالم است. یک کمال های کاذب است که این خیال من اینا کمال است. خوب چیزار کی کمال خیال منه واقعا مینگرنی کی آدم دازو میرسه اما احساسی سیری نمونه. چرا؟ چون مثل پوفاک وریا این یک لحظه وری لذت خو میده، این یک لحظه وری مزه میده، لیکن ضرورت از پورا نمونه. این تا آخر عمرم در بدر گشته رایه، این تا آخر عمر در بدر گشته رایه. لہذا منی هر ضرورتی که پروردگار عالم منی وجود انسان اشته دوره، پروردگار عالم مگه ما دوره ده هر کار ده هر چیز ما دوراهی روی برایت قرار میدم. انا هدیناه السبیل اما شاکرا و اما کفورا. من مختلف روایت ها و هدیناه النجدین، من مختلف آیت ها پروردگار عالم مگه همیشه انسان در سر دوراهی قرار میگیره، همیشه انسان در سر دوراهی قرار میگیره. خب یک از نیازهای دیگه انسان چی است؟ یک از ضرورت های دیگه انسان نیازی برحال محبت است که پروردگار عالم این رنگه انسان را خلق کرده که این انسان نیاز در محبت دادن و در محبت گرفتن است. هر انسان تشنه محبت است. شما توقین امروز یک جوان منی جوانی شد اگر موبایل انالایز کنی، کارهایش موبایل انالایز کنی مینگر نیکی منی زندگی کوشش منه اورنگا کارها کنه که محبوب دیگه واقع شونه. همیشه کوشش منه محبوب دیگه واقع شونه. یک اولاد ریزه از ریزگی دیده ما پیش مادر پدر پیش رشته دارها ناز منه کرتب نشان میده. مثلا اولادی که تازه زبان منه ما شکار منه شیرین کلامی منه شیرین زبانی منه ما پیش مادر پیش پدر چرا این کار را منه؟ چون احساسی محبت داره، ضرورت محبت داره. این قرار منه که چیکار شونه د دل دیگه شیرین شونه. نیاز د محبت گرفتن و نیاز د محبت دادن یک از مهمترین نیازهای انسان هاست. انسان ضرورت داره که باید کدازی محبت چونه، باید یه گوره محبت بیده. خب این نیاز را تا یک حد را کی پورا منه؟ مادر پدر پورا منه. از ریزگی وقتی اولاد در دنیا مایا این ضرورت محبت دوره و ضرورت محبت گرفتوره مادر پدر پورا منه. اینا که مادر محبت منه مادر پدر که اولاد خو محبت منه. اما متاسفانه امروز چیه؟ امروز جای ازی محبت دادن و محبت گرفتن چی شده؟ خالی شده. پوفک های محبتی، یک پوفک خوردنی است، یک چاکلیت خوردنی است، پاپڑی خوردنی، یک پاپڑای محبتی است که اصلی محبت را ورده مادر پدر چیکار کده؟ ریپلیس کده کدازی پاپڑای محبتی پاپڑ والا. چیکار منه؟ اولاد را سرگرم منه، اولاد توجه نمیده، اولاد را وقت نمیده، اولاد تایم نمیده، اولاد چیز میده ددیش چی؟ اولاد را میره ددیش یک دونه موبایل و تبلت میده که چیکار کنه؟ این اولاد خب این نیاز داره که باید گور محبت کنه. این کداز کی محبت کنه؟ کداز تبلت محبت کنه، کداز تبلت محبت. خب این سرگرم مشنه سرسری طور پر کی مینگرنی این محبت ازیر کی پورا منه؟ تبلت پورا منه. این که تبلت چیکار منه؟ شدید لگاو پیدا منه. اما چون پوفاکه دیگه چون میچاییه ضرورت را پورا نمونه، ضرورتی محبت ازیر پورا نمونه. ضرورت محبت کی پورا نشد چیکار مشنه؟ وقتی کم کلان شد دید دیگه یاری تبلت و چیزی که ما میخوایم تبلت نیست. این تبلت تشنگی از مر میده نمونه. این 12 گنټه هم بشنه تبلت بازی کنه، باز مینگرنا 13 گنټه دل ازی میخوای تبلت بازی کنه. این تشنگی محبت ازیر درو میده نمیتونه. آیسته آیسته وقتی کلان شد چیکار مشنه؟ او محبتی گم شده که از گرازی گم شده اور خود خانه خود داده نشد دیگه. د خانه و محبت پیدا نتنیست، د خانه او محبت شرمیلاو نشد. این از بعد مورد د دیگه جای میگشته، د دیگه جای در بدر میگشته که محبت چیکار شونه؟ این محبت شرمیلاو شونه، این محبت گرفتو و محبت دادو نیاز شی و ضرورت شی این د دیگه جای میگشته که شره پورا کنه. و ممکنه در صورت دوست باشه، و ممکنه در صورت یک نامحرم باشه. امروز ماضی پیشم گفتم دیگه برال شیندین یک از وجوهاتی که امروز روابط نامحرم زیاد شده وجهش چیه؟ چون احساس محبت ضرورت محبت ازی پورا نشده. این میگشته پس ایگوی دیگه، پس ایگو چای بچه باشه چای دختر باشه برحال این نیاز در محبت داره. این میگشته که ایگور پیدا کنه این ضرورت محبت ازیر پورا کنه. اما پروردگار عالم هم ده بریز صاف واضح گفته اگر راه کفر را شما گرفتین
اما شاکر و اما کفور. راه باطل شما گرفتین. او راه را که خدا معین کرده، او راه را که پروردگار عالم تو رو گفته انذر عبور، اگر تو راه را نگرفتی، راه مخالف از ور گرفتی، اما دی از من دو راه یک راه حلال بودک، یک راه ازدواج بود، تو رفتی ازدواج نکردی، تو رفتی زن نگرفتی، تو ما دی طرف نامحرم، تو ما دی دوستی نامحرمه، ای چیکار منه؟ ای ضرورت رو پورا نمونه، میگره وجود رو دیسبالانس منه، مثل استغان وری. از او بعد استغانای روح است، تو چیکار مشنه؟ کمزور مشنه. یک ریزه مشکل بای من زندگی استغانای تو چور چور است. استغانای ایمان تو چور چور است. مسئله ایمان تو چور چور است. چرا؟ چون تو ضرورت هر کچی پورا کدی؟ کدی چاکلیټای و پاپړای مانوی و روحانی پورا کدی. که اونا ضرورت را پورا نمونه. اونا صرف یک احساسی سیری من انسان پیدا مونه. احساسی سیری من انسان پیدا مونه. جوانها از ما واقعا باید بفهمه، اگر امزو خاطر اسلام چی میگه؟ امزو خاطر اسلام میگه اگر یک جوان از وجه آرسی نکردن در حرام مبتلا شونه، چانسش چی باشه که در حرام مبتلا شونه؟ ازدواج برایش واجب است. چرا واجبه؟ از این وجه واجب است که پروردگار عالم خبر در اگر این ازدواج نکرد، رفت طرفی میఠایی و چاکلیټ و پاپړ، احساس سیری من اما ضرورت چی پورا نمشنه، ضرورت کی پورا نشد، وجود از این ډیسبالانس مشنه. پروردگار عالم میخواه ایر چیز رنگ انسان تیار کنه. پروردگار عالم میخواه یک انسانی باشه که وجود ازی بیلنس باشه، تمام ضرورت های ازی منش چی باشه؟ بیلنس باشه، تاوبال نباشه، که احساسی پرستیش ازی منشی خلل باشه، احساسی محبت ازی و ضرورت محبت ازی منشی خلل باشه، یک آدمی دیسبالانس باشه. پروردگار عالم قرآن رای کدک، پیغمبران رای کد که انسان چی تیار کنه؟ انسان کامل تیار کنه. انسانی کامل از هر حواله چیه؟ بیلنس است وجود چی؟ مثل کی؟ مثل اهل بیت علیهم السلام، مثل انبیاء الهی که وجود چی بیلنس است. چرا؟ چون در تمامی ضرورت ها و نیاز ها از راه حلال و راه صحیح رسیدگی شده. وقتی ضرورت محبت بود، ضرورت محبت دادو بود، ضرورت محبت گرفتو بود، راه پروردگار عالم را انتخاب کردن، راه حلال را انتخاب کردن، راه همسر گرفتو را انتخاب کردن، راه زن گرفتو را انتخاب کردن. مادر پدرها صحیح توجه داده بود طرفی محبت و طرفی محبت گرفتو و محبت دادو، محبت گرفتو. امروز بسیاری از جوانها باور کن وضعیت جوانها بسیار خراب است. این وضعیت جوانها بعضی خیال مونه که بسیار گبار خبر داره، بسیار حقایق را خبر داره. باور کن بسیار از حقایق را بسیاری از ما خبر نداره، بسیاری از ما خبر نداره. بسیار در ریزه عمر جوانها چی مونه؟ دازی وادی وارد مشنه، دازی وادی وارد مشنه. ما طرفی روابط نامحرم بسیار در ریزه عمر، بسیار در ریزه. چرا؟ چون ضرورت پورا نشده. تمام ضرورت ها مثل چیز وری است، نان و آب وری است، باید پورا شونه، باید پورا شونه. امروز جوانان شما تو کن بسیار از جوانان بد اخلاق هستند، د گب گب جنگ منن، جنگرا هستند، اتر احساسی بهرحال منی خو احساسی حیوانیت منه، احساسی خیرگی منه. چرا؟ چون ضرورت های زی پورا نشده. او ضرورت ها که پروردگار عالم بیان کرده و گفته و اشته و انسان ها را توصیه کرده که هر طرف از این ضرورت ها توجه بدین، او ضرورت ها پورا نموشنه. حتی امروز مومین گرنی واقعا بسیار جای شرم آدم، انت واقعا شرم آدم ای گبارز ولی منبر بگادم. مرتی کوئی که زن داره که نامحرمه در رابطه است، زنهایی که شوهر داره که نامحرمه در رابطه است. چرا؟ چون این نیاز داره و پورا نموشنه، نیازی محبت دادو محبت گرفتو داره پورا نموشنه. پروردگار عالم این ازدواج رسته که چیکار شنه؟ این نیاز انسان را پورا کنه. اما گفتم چون ما مختلف نیازها را، مختلف ضرورتهای از غلط راه، از غیر مناسب راه، از راه کفر، از راه غیر راه پروردگار عالم پورا کده، امروز چیکار شده؟ انسان ها وجودش دیسبالانس شده، نماز خوان است، گناهکار هم است. چرا؟ چون وجود دیسبالانس است، چون ضرورت ها درو پورا نموشنه، ضرورت های معنوی درو پورا نموشنه، ضرورت های محبت درو پورا نموشنه. یا ما معذرت میخوایم شاو چندانی طبیعت ما زیاد خوب نیست، گلون مسئله منه، بیرال کوشش منم تا چقدر
گلون مساعدت بیرالمی مباحث را در شما جوانها و بزرگوارا رسنده زحمتهای شما را تمام کنم. یک صلوات بخوان بر محمد و آل محمد. پس یک از ضرورت‌های انسان چی است؟ یک از ضرورت‌های انسان نیاز به محبت است، خصوصا مادر پدرها. واقعا مادر پدرایی که اینجی تشریف داره اولاد دارن، طرفی محبت یا اولاد باید خصوصی توجه داده شونه. یک اولاد اگر نیازی محبت چی پورا بشه هیچ وقتی نمور. البته گفتم این اگر مادر پدر صحیح توجه بده این یک حصه نیاز را پورا مونه، یک حصه ضرورت محبت انسان را پورا مونه. یک حصه دیگهش کی پورا مونه؟ یک حصه دیگهش همسر پورا مونه، خانواده پورا مونه، شوهر برای زن، زن برای شوهر. یک حصه زیر اینا پورا مونه، یک حصه زور اولاد پورا مونه که داینده میخواینه صاحب اولاد شونه. اما او حصه ابتدایی را که مادر پدر باید نسبت به اولاد پورا کنه، اگر او پورا نشد معاشره هم دیسبالانس میشه. که از این فرد قاطی معاشره هم دیسبالانس میشه. یک دختر را خداوند متعال برای فطرت خدایی خلق منه، یک بچه را خداوند متعال برای فطرت خدایی. فطرت خدایی چی است؟ فطرت خدایی است که اگر بیرونی طاقت بله انسان اثر انداز نشنه، یک انسان تنها باشه و خود چی هیچ بیرونی طاقت نباشه، تبلیغات بیرونی نباشه، از برو ای آدم را دایورت نکنه، ذاتی از ای آدم ای انسان طرف پروردگار عالم مبره. ذات یک انسان طرف پروردگار عالم بسیاری از چیزها را که لازم است انسان در خدا برسه پروردگار عالم نه فطرت یک انسانش ده. یک دختر اگر بیرونی طاقت ها نباشه، اگر منش کمبودیا نباشه، اگر منش نواقص نباشه، ضرورت هایشی در صحیح مقدار پورا شده باشه، هیچ لازم نداره که باید خود نشان بده دگلی، باید میکاپ کده باید دگلی، به حجاب شده باید دگلی، یا گوتا کاری کنه که مردم را توجهش طرف از خود جلب کنه. هیچ وقت یک دختری کار نمونه اگر منش کمزوریا نمونده باشه، اگر منش نواقص نمونده باشه، اگر ضرورت هاش در صحیح انداز پورا شده باشه، هیچ وقت یک دختر نمایه. حال شما واقعا نمی گلیر که مومین گرنی امی علمدار رو رمی گلیای از خود چقدر دخترای به حجاب مومین گرنی، چقدر دخترای ریزه که اونا اصولا باید نفهمه که فیشن چی است، اونا باید نفهمه که به هر حال میکاپ چی است، توجه دیگرا چی، اونا باید طرف از این چیزایش توجهش نباشه، اونا معنی از دنیا از خود باید گم بشه و غرق بشه. اما مینگرنی چون درو ضرورت ها پورا نموشنه، نیازها درو پورا نموشنه، دخترای 13 14 ساله ما طرفی چی؟ طرفی به حجابی، طرف از اینکه مردمان را توجه طرف خو جلب کنه. چرا؟ چون ضرورت های زی پورا نشده، این در قدر کافر محبت میلاو نشده. همزو خاطر اسلام ما میگه فورا وقتی تر آدمار باید ازدواج شونه. ایتا بچکشا و دخترو مخوالی این دنیای جدید یا خاصیت چی است که ولی هر چیز که اسلام میگه بنی زبای اعتراض منه. دختر دای ریزگی واقعا دختر دای ریزگی وقتی مفهمه که میکاپ چی است، دختر دای ریزگی وقتی مفهمه که هر محرم و نامحرم چی است، دختر دای ریزگی وقتی مفهمه که مومیتن چطور توجه دیگران را طرفو جلب کنی و ولی چی مشته ازدواج واجب مشته ولی ازو ازدواج واجب مشته. البته بعضی تعلیم های دیگر باید داده شونه که دزو سات کی زمینه ازدواج از نافراهم شونه، بعضی تعالیم دیگه باید داده شونه که به هر حال امو بیلنس منی وجود از دختر قایم بشه. اما واقعا ضرورت داره، واقعا بچه د 18 سالگی امروز از 18 سالگی کده کمتر بچکشا و دخترو ضرورت ازدواج را پیدا کده. مو میرنگ چیم کفتر واری پوچ نگری که یار نه بچه از ما خو معصومه، بچه از ما ماشاءالله بسیار خوب بچه نماز خوان است، بچه از ما مور اعتکاف میشنه. این اعتکاف یک ضرورت ازیر پورا مونه، این نماز یک ضرورت ازیر پورا مونه. همسر او ضرورت را پورا مونه که بیرال دیگه چیزا او ضرورت پورا نمیتونه. نماز نمیتونه جای همسر را بگیره، هرچند نماز ده حدی از خود خو اطمینان و آرامش و سکون میره، اما جای همسر را گرفته نمیتونه. نه این نازدانه اگه خیلی از این گبارش نمفهمه، این بی خوب مفهمه از این گباره. این نازدانه نیه، این خود نازدانه مونه، یه خلاصه از درون خوی ماشاءالله بسیار کچه شده، بزرگ شده. باید طرف از این توجه کنی. لحاظا دوازه انداز دیده مشتمنی جوانها که واقعا در شدت امروز جوانها ضرورت داره که چی محبت چونه و ایگور محبت بیده اظهار محبت کنه. او را کی پورا منه؟ او را ازدواج پورا منه. واقعا چقدر اگر ما امی زمینه های ازدواج را آسان کنیم،
زمینه ازدواج فراهم کنی. بعضی شاید دلیل چبای که یار این جوانها را که به طرف ازدواج موتیویت منه گفتم گبار اگر مو خبر دارش مو خبر شدین شما شاید دو برابر از مو زور بزنید که باید جوانها فورا ازدواج شونه. در سادگی و در راحتی زمینه ازدواج جوانها را واقعا فراهم کنی. تو مارشا و دعا من خدا زمینه ازدواج جوانها را فراهم کنه. و خدا از آسمان فراهم نمونه دیگه. مو باید چیکار کنی؟ مو باید وسیله تیار شونی. مو باید شرایط را باید آسان کنی. مو باید امو شرایط را باید آسان کنی. واقعا اگر شرایط ازدواج را باید آسان کنی که تعلیم و تربیت جوانها باید زود اینار در رشته ازدواج منسلک کنی، نتایج بسیار عجیب و غریب داره. نتایج بسیار عجیب و غریب داره. یک از بسیار کلان علمای ازمو شیخ کاشف الغطا یک از کلان بزرگان تیر شده که کلان علما کلان بزرگان شاگردایش منده. یک روز ما یک شاگرد خو بایی چی قصه مگه استاد مگه ازدواج نکردم بیرال استطاعت مکام است دیگه ای استاد مگه بیر ما یک دختر دارم د ایج ازدواج است د عمر ازدواج است. شاگرد مگه استاد ما خلاصه رسمی و آفیشال ما خواستگاری خانه زو استاد خواستگاری مورا برای دخترش از دختر پرسان منه دختر مینگرن شرایط بچه خوب است مناسب است طلبه متدین است دیندار است ها منه اما استاد را مگه استاد ما خانه ندارم پیسه ندارم زیاد چندان دارم یک مختصر شعریه است که زو زندگی را تیر منم استاد مگه هیچ مسئله نیست یک کمره مگه مود خانی اضافی داره اگر مای منی زو کمره زندگی خو تیر منی بیا ازدواج منه فورا نموشاو ازدواج مشنا ابتدای ازدواجی زندگی خو از بسیار مختصر وسایل و بسیار مختصر خانه شروع منه و یک نسل بسیار بابرکت که نسل از زن و شوهر در اصفهان مگه خاندان نجفی مشهور است. یک نسل بسیار بابرکت و متدین است. یک آدم های است که واقعا در تقوا و تدین خو شهرت خلاصه زبان زدی عام و خاص است. اگر ما این ضرورت های انسان را بای از راه دین زمینه هایش را آسان کنی بسترهایش را آسان کنی مقدماتش را آسان کنی باور کنی بسیار معاشره از ما یک بابرکت معاشره تیار میشنه. اما چقدر جای افسوس است که بارها و بارها مو میشنوی که باید این کارها را کنی زمینه را آسان کنی اما بازم بخشید دیگه حاضر است بخشید خود حاضر نیست بخشید خود حاضر نیست. همین مردمای که مین ششت همین مؤمنین که مین ششت واقعا مینا اگر مین عهد کنه که دمزی سال هر بچه مو که ازدواج شد مو من اجتماعی مې شادی مې ازدواج زیر کراو منی چقدر واقعا معاشره بابرکت مشه سالی 4-5 اجتماعی شادی مشنه 4-5 اجتماعی طور بین صاحبان استطاعت بین اونایی که واقعا دردی از این جوان ها را داره. اگر یک مادر پدر از خاطر نام خو از خاطر چیزی خو ما د اجتماعی شادی شرکت نمونه واقعا ظلم است برای جوان ها. این ظلم است برای نوجوان نسل دیگه مو توقع نداشته باشی که مو خالی د مجلس عمده شرکت کده معاشره را خوب کنی. مجلس هم دو ټیم فایده داره که بلیزی مجلسا عمل چونه 100 سال دیگه ما بیشنم بگم ارسی را آسان کن شما سر شور بزنم گان اجی آقا صحیح مگه د میدان عمل هیچ کدام عمل نکنی معاشره ذکر د تباهتر مشنه بهتر نمشنه. مو واقعا باید آهسته آهسته د میدان عمل باید تا خیر خالی می خای گواهی خوب بیشنوی یار ماشاءالله اجاغای فلانی بسیار خوب گواه مگه خوبی گواه اثر کوي منه یاره ای گواه خوبی شوتیم فهمیدم مشته که بلیم اثر کنه دیگه بلیزم که اثر نکنه گابی خوب و گابی بد فرقی نمونه چون بلیزم اثر نمونه ای گواه او خوب حساب مشنه که خوبی از اینا باید منه معاشره نتیجه خور نشان میده آثار چی مو بینگرنی منه معاشره از 4 سال 5 سال خو ما منج گفته رایم که یار ارسیار باید آسان کنی بعضم دو ارسیا کی بیرالدم مینگرنه آسان کی چی که روز در روز سختتر شده رای چند نفر اینجا چند صد نفر خوششتن باور کنه می چند صد نفر اگر عهد کنه که یار مو ارسیا خور آسان کنی است مو ارسیا خور د کمترین شرایط و د کمترین خرچه کسته انجام دادنی است چند صد نفر د مطابق اسلام ارسی کنه چند صد نفر د مطابق شریعت با ازدواج چی نشونه اصول های دین رعایت چونه منی از او ازدواج چقدر بابرکت مشنه واقعا منی 5 سال 10 سال نتیجه خور و آثار خور نشان میده. اما ایش نیه کی کارها د میدان عمل باید
در میدان عمل نماد ما 100 سال دیگه بیشتم خوب گوا از امام معصوم بیشتم گپ گوش کنم اثر نکنه بله ما در میدان عمل بلش عمل نکنم نجات نمیده. همراه بودن کد گواهی خوب شنیدن گواهی خوب چندانی مهم نیست تا که اثر نکنه واقعا بیش نکم از یه والا خود خور مسئول خیال کنی از یه والا کم خود خور ذمہ دار خیال کنی که ما ذمہ دار هستم نسبت به معاشره. این ما در خوبی بدی معاشره کار نداشته باشم، در بی حجاب شدن دخترو کار نداشته باشم، در لا قانونیت کار نداشته باشم، در مرده یک آدم کار نداشته باشم، در بدبختی جوانها کار نداشته باشم، در نشئی بودن جوانها کار نداشته باشم، در بی‌راروی جوانها کار نداشته باشم. ما چیز رنگا بگم یار ما یک خوب مؤمنان پیروکار امام حسین علیه السلام است. ما پیروکار امام حسین علیه السلام. این مثل زومش نه که امام حسین علیه السلام روی بروی است خبر در یک بیت شمشیر بال کده بوری د یاری امام بیرس اما شمشیر گرفته خالی توغ منی طرف شي. این مجلس ازمو تقریبا نمو حیثیت داره. کی مو گواهی خوب خالی میشنم یان ماشاءالله چی خوب دردمندانه گواه مگه این دردمندانه گواه د کجا مخره اون در روی بروی دیوال مخره می لگا بیچاره اونش تمام پر هیچ اثری نمونه. لہذا کوشش کنی گباره حداقل د حد از خود خو اگر د حدی پورا معاشره نمیتونی د حد از خود خو بلش عمل کدو شروع کنی. چقدر میشه مؤخرا میشی آدم های است که اولادهایش یا مثلا نزدیک ازدواج است چند سال بعد د ایج ازدواج میرسه زیالی بیشنه عهد کنه که ما حداقل امریزه حصه از خود خور انجام میدم. امیال بیشنه عهد کنه که ما هم بچه از خود خورا فوراً در 18 سالگی در رشته ازدواج منسلک منم یا دقیقا اگر ارسیش نونه نکایشر کراو منم که ایسته ضرورت ها از رای حلال پورا شنم مو گرفته رای حلال را تمام گرچ خط کشیده گرچ دیوال بال کده که از رای حلال مو فیلال نمیخوای پورا شنه تو در 18 سالگی نکای زیر نکدی ای در 16 سالگی مورا کد نامحرمه و ای بسیار بد مرض است. ای اگر ام وجود انسان دیسبالانس شونه اگر بیلنس وجود انسان اوت شونه بس ایت نیه کی کد یک نامحرم بس قانع شونه اول از یک شروع ونه بس طرف کجا موره طرف 2 3 و 4 و 5 و 6 و 8 و 10 مو ده هدی لطیفه یا ده هدی باز کلیپای حقیقتا را میشنوی چندان شاید باور مو نشنه اما مو از نزدیک بعضی جوان ها میشناسی که این می رنگ است یک نفر که چی رابطه نداره که دو نفر رابطه نداره که دا از بیشتر از دا کسته یک روز کدازی یک روز کدازو بچه و دختر فرق نمونه اردو کتگریش میرنگ است دزی وادی غلط که یک دفعه آمد بزی دلدل است این انسان را کش کده بوره واقعا ما مسئول نیستم ما ذمہ دار نیستم انصافا هر کدام از مو کداس خود بیش نیسوش کنی ما نسبت دمزی جوان ها ذمہ دار نیستم ما چطور میتونم ذمہ داری خور انجام بدم ما چطور میتونم وظیفه خور انجام بدم که می جوان ها را زید دلدل بر کنم رای شمی است که زودتر و آسانتر راه ازدواج برای جوان ها فراهم کنید. صلوات بر محمد و آل یک صلوات خانده کم پیش تشریف بیارین. الله یا واقعا دعا کنی که مولای متقیان مورد زیرا مدد کنه. واقعا امام علیه السلام مورد على جذبه بگم موتیویشن بگم توفیق بگم یک واقعا یک چیزی بیده مور کی بای جذبه عمل را دمزی شواز اهل بیت بگیری این جذبه عمل را بگیری که مو واقعا بای د میدان عمل بلیزیگا با عمل کنی د میدان عمل بای اینا را اجرا کنی اپلای کنی اینی جذبه را اینی موتیویشن را اینی به حال قوت و طاقت و اراده را همزی شواز گیری اهل بیت علیهم السلام بخوای. خب باز یک از دیگه ضرورت های انسان چی است؟ یک از دیگه ضرورت های انسان که بغیر از این ضرورت انسان از بسیار چیزها محروم میشه او ضرورت آرامش است ضرورت اطمینان است. اگر انسان اطمینان داشته باشه آرامش داشته باشه هم از نماز خود لذت میبره هم از کمترین وسایل زندگی خود لذت میبره هم من مشکلات یک خاص طمأنینه داره یک خاص اطمینان داره مشکلات میتونه مقابله کنه مشکلات را بتونه
فیس کنه انسان. اگر انسان آرامش روحی داشته باشه، سکون قلبی داشته باشه، انسان بسیار از مشکلات قراری کش مقابله میتونه. پروردگار عالم میگه ما چیکار کردم؟ ما ازدواج را باعث آرامش قرار دادم برای انسان ها. این چیکار میکنه ازدواج ما این آرامش قلبی انسان را آرامش میده، دل انسان را آرامش میده، با شرط که شرط و شرایط چی باشه. گفتم حتی جای زیرا نماز هم گرفته نمیتونه. خداوند متعال میگه الا بذکر الله تطمئن القلوب. و یک خاص قسم آرامش است که جای زیرا نماز گرفته نمیتونه. همزو خاطر پروردگار عالم نگفته که یگو کس که خوب صحیح نماز خوان باشه بس اون ازدواج نکنه. مستحب مؤکد است و در این زمان خو مستحب مؤکد قصهش تیر در این زمان چی است؟ از اوجب الواجبات است. از اوجب الواجبات امروز چی است؟ ازدواج است. برای مادر پدرها از اوجب الواجبات است که باید زمینه ازدواج جوانهای خود فراهم کنه. این جوانی که امروز در حالت سرگردانی است، این جوانی که امروز در حالت داهای تر کیسیز مایا، داهای تر کیسیز مایا که آدم میگه این جوان سرکش شده. چرا؟ چون اطمینان نداره، آرامشی روحی روانی و نفسیاتی نداره. چی پورا میتونه این آرامش؟ البته این است بعضیا واقعا وقتی دیونه مشنه بزور مادر پدرها چیکار منه میگه یار شاید عرصی زیر کنی، بیا عرصی زیر کنی خوب شونه. وال دیونه شده. بعضیا واقعا استیبیلیتیش اگر از بین بوره باید علاج شونه. چون بسیار از اوقاتی تر مشنه که آدم امو بالانس شی اوت شده، بالانس زندگیش بالانس کی اوت شده. علومه خایا چیکار کنه؟ در ذریعه عام خوراک باید بالانس زور برابر کنه. یک آدم که ناجور مشنه دیگه در ذریعه خوراک بالانس برابر نمشنه، او باید اول دوایی بدی. او اگر خوراک صحیح هم بدی او چی مشنه؟ احساس تلخی من اولتی شی مایا. خوراک صحیح بدی آدم ناجور را، خوراک صحیح بدی واپس منه، چون بالانس شی اوت شده. بعضی مادر پدرها چیکار منه؟ بعضی مادر پدرها یا آدمای ناجور خورمای را مگه چیکار کنی؟ کد خوراک صحیح کد ازدواج وایری چیکار کنی؟ روست کنی. چی مشنه؟ چون این ناجور است. او خوراک که در زندگی از میره چیکار منه؟ خود خورم خراب منه، زندگی از نفر را هم خراب منه. گمو سوچ کده بده که شاید آرسی از که شونه خوب شونه. نه، ای اگر بالانس شی اوت شده باشه خوب نمشنه. ای باید علاج شونه، ای باید صحیح علاج شونه، پراپر علاج شونه. زوبات بیرونی خوراک بیرونی ددانزی بدین مزه میده شده. اما یک جوانی که عادت کده باشه که قسم نامحرمه ده ارتباط باشه، او اگر بیری تو ازدواج کنی و باوجود از اینکه ازدواج منه بازم که دادن نامحرم در رابطه است. از این کیسا زیاد مایا پیش از مایا وای دختر مگه باوجود از اینکه مو عرسی کده اولاد داره، بازم شوهر از ما چیه؟ شوهر از ما کدی چند نفر دیگه در رابطه است، که چند نفر دیگه در ارتباط است. چرا؟ چون یه آدم ناجور را ورده چیکار کرده؟ خوراک صحیح داده. یه خوراک را میگیره چیکار کنه؟ ضایع منه. همزو خاطر ده اولین فرصت باید چیکار کنی؟ ضرورتی از این جوان ها باید پورا شونه. این آرامش و احساس سکون و اطمینان ده اولین فرصت باید زمینه هایش برای جوان ها فراهم شونه. و الا هم خود از این جوان خراب مشنه، هم زندگی یک نفر دیگر خراب مونه و هم این زندگی ها که میرنگه هر خانه هر دویم خانه دو دانه آدمی بیرو زندگی کنه. امی گلی رو مثال میزنیم، مثلا میگم منیم زی گلی 20 خانه، هر یک خانه بعد منیشی یگو تا زن شوهر است که بالانس شاوته. خب نتیجه زو چی مشنه؟ نتیجه زی جنگ و جدل، نتیجه زی زندگی خراب چی مشنه؟ که از بعد اولادایی که منی گلی مایا اونا دیس بالانس، اولادایی که دیس بالانس که منی گلی اماد میره پورا گلی را بالانس شی اوت مونه. امروز اگر منی معاشره از مو این دیس بالانسی است، این رنگا حرج و مرج است، گفتم از مختلف گناه ها گرفته، از نشه و ازدواج ها، طلاق ها، ازدواج های ناکام، طلاق ها، محرم و نامحرم. این دیس بالانس از خاطر چیش نماشته؟ چون ما در ابتدایی مراحل طرف بالانس ازی انسان توجه نداده. در ابتدایی مرحله طرف بالانس ازی انسان توجه نداده. نتیجهش چی مشنه؟ نتیجهش این رنگا خرابی مشنه. پس یک از ضرورت های انسان چیه؟ آرامش است و اطمینانی روحی و نفسیاتی است که او میتونه کی پورا کنه؟ همسر میتونه پورا کنه، همسفر میتونه پورا کنه. امزو خاطر مگه همسفر را باید بسیار دقت کده باید انتخاب کنی، بسیار دقت کده انتخاب کنی. یک آدم اگر در شدت گشنه باشه پیش از وقت نان ارده اشته شونه
رنگنان بشه و چیه؟ زاری دم خونه خلاصه مغرا دوغ نمونه صحیحه نیه گنده شده نشده. چرا؟ در شدت چون گشنه است. امروز جوانها چون در شدت احساس محبت داره، یک نفر را که دید چیه؟ باز موقع است نی همسفر زندگی از مینی است، نجات دادنی والا از ما کی است اینی او چه می محسوس منه عارسی مشنه 6 ماه بعد نه موقع ای فیت نیه برای زندگی. واقعا این رنگ زندگی ها رو خراب شده راه. این هم مسخره نیه که تو یکو کس انتخاب کنی بگی من این آدم نجات میده بس یک ماه کچی زندگی کردی. چرا این رنگ مشنه؟ چون این آدم چه کور شده نمفهمه که این درون از کریم داره یا نداره. دیدم خورمار کدام مخرم که خورمار واس کده بخوره. امی خورمار کدام مای روزه میزنی نمی در میندازنین خستگیش گروبور میبینی و بسیاریش کریم داره واس کن کم دوخ کن کم چون چه آدم گوشنای هم زود بینداز که جهنم پرش نه. این جهنم که چی پرمش نکرد کریما پرمش نه. از بعد میگنی کوره در چند روز دیگر روزم د سر آدم خراب مونه. چرا؟ چون انسان دقت نمونه. منی زندگی میرنگ است. امروز جوان ها منیزی مرض مبتلا است. منیزی مرض مبتلا یک نفر را میگرنه بیرال قلب و روح و جان چی تمام متوجه مشنه ما استانی است. میر میخوایم که دنیزی عرصیم شد خوش شد اگر نشد ما تأخیرم را عرصی نمونه. البته جایلاگ میزنه او تنیه زبات او که رفت میگه نه ایشی نبوده اینیشی بوده که ازیش کسته. یک از بزرگان میگفت انسان تا که ازدواج نکده میگفت هر کسی که در گلی میگرنه میگه این آینده زندگی من این میادم است تایر میگرنه و زور میگرنه. همزو قدر آیت الله مشکینی میگفت یک جوان از ازدواج پیش صدها دانه زن داره چون هر کسی میگرنه میگه ما کدام زی ازدواج من ما کدام زی عرسی من دیگه. وجه چی است؟ چون به هر حال انسان وجود چی بالانس نیست، توجه داده نشده، مادر پدرها نیازهای زیرا پورا نمونه. علاوه از انسان نیاز اقتصادی داره که از لحاظ اقتصادی انسان باید اکتیویتیز اقتصادی انجام بده تا بعضی نیازهای دیگه خو پورا کنه. ایرا ما زن چیکار کنه؟ زن ما ایرا انسان را کمک کنه که انسان این ضرورت خور پورا کنه. دیده بعض جوانها از عرصی پیش در قصه زندگی نیه، پیسه بابا است دیگه، بابا پیسه داره خرج کرده انجوایمنت کداره. از بعد وقتی کو همسر مایه کچی چی مشنه یار دست پایچه مشنه نه باید بوری کار کنی، باید ضروریات زندگی را پورا کنی. پس این همسر مای چی کار منه؟ همسر مای از لحاظ اقتصادی انسان را کمک کنه که انسان باید ام فکری و عقل معاش خور استعمال کنه. چی کار کنه؟ باید اکتیویتیز اقتصادی انجام بده، اکتیویتیز معاشی انجام بده. پس به هر حال امروزی مباحث نیازها دمینجی در اختتام خو مرسه و انشالله از سر صبح عملی تاپیکایی که یک زن و شوهر منی زندگی ضرورت داره او را آغاز شمونی. از او پیشم که است یک نکته دیگه گفته زحمت های شما را تمام منو. خب حالی که ازدواج این قدر پروردگار عالم در خوبصورتی ازدواج دیزاین کرده که ازدواج باید مختلف ضرورت های انسان پورا کنه. چرا با وجود از ازدواج ها انسان ها بیقرار است؟ چرا خوب ازدواجی زندگی امروز اکثریت انسانای خوب ازدواجی زندگی نداره؟ از ازدواج خو لذت نمبره، از بودن همسر خو لذت نمبره. چرا؟ مختلف وجوهات داره. یک وجهش که बहुत زیاد فوکس مو در این چند شاوی آینده بلیم زی وجه است او عدم شناخت است. چونی زن و شوهر یک دیگه خو را نمیشناسه. این زن و شوهر نسبت به دیگه خو شناخت نداره. زن شوهر را نمیشناسه، شوهر زن را نمیشناسه. مو معمولا خیال منی که بایی تمام انسانی دیگه انسان ها تمام چیه؟ یک رنگ است. اما ایت نیه. پروردگار عالم زن را دیگر رنگ خلق کرده، مرد را پروردگار عالم دیگر رنگ خلق کرده. از لحاظ ظاهرم که تو خنی بدن مرد دیگر رنگ است، بدن زن دیگر رنگ است. قدرت مرد دیگر قدرت داره. مرد شما تو خن قدرت چیز زیادتر است نسبت به زن. مرد گرنگی زیادتر بال میتونه نسبت به زن، اما زن چی است؟ بدن چی لطیف است، بدن چی نازک است، بدن چی ضعیف است، کمزورتر است نسبت به مرد. پس مرد اصلا فرق منه که زن. درست هر دویش انسان است. از لحاظ روح یک روح داره، آن روح است. روح مذکر و مؤنث نداره، روح زن و مرد نداره، اما بدن زن و مرد داره. نفسیات زن و مرد داره، نفسیات زن فرق منه، نفسیات مرد فرق منه. دیگه دایی چند شاوی آینده مو میخوایی امی فرق ها را روشن کنی. این فرق ها را روشن کنی که اگر این فرق ها را زن شوهر بفهمه و کم بیش تربیت شده باشه. خالی فهمیدم
مسئله حل نمونه خالی خبر داشتم مسئله حل نمونه امور که مو بسیار از گبار خبر داره که باید غیبت نکنی بعضا ماشاءالله از دل خو تا که یخ نشده دل غیبت کده موری خبر داره باید طرف نامهرم تو نکنی بعضا تا که تخانیش نرسنده میذاره سری گلی تا آخر گلی تو کده موری خبر داره خب که خبر داشته قاطی باید چی باشه که علم قاطی باید کم تربیت هم باشه که آدم که علم داره باید این علم را باید یوتیلایز کنه این علم را باید عمل کنه مگه یک استاد در کلاس شاگردایش گفت که بایی کامپیوتر شما خبر دارین دیگه منی مختلف زبانه هر اسم یا هر چیز یا مذکر یا مؤنث است منی اشیاء نرمادی نداره که بگی نه مذکر باشه نه مؤنث باشه یا مذکر است یا مؤنث است مثلا کتاب یا مذکر یا مؤنث یا درخت امیرنگا مختلف چیز ها مگه روز استاد در کلاس پرسان منه که کامپیوتر زن یا مرد است کامپیوتر زن یا مرد است استودنتای کلاس دا دو گروه تقسیم نه یک گروه بچکشا تیار میشن یک گروه دخترو تیار میشن یک صلوات بخوان بر محمد و آل محمد بار دیگر صلوات خب مگه شما بیشین من یک دیسکشن کن فیصله کن که کامپیوتر زن یا مرد است گروهی بچکیچا گروهی دخترو مگه کامپیوتر مرد است بایی مگه شما چطور فهمید کامپیوتر مرد است مگه مو دلایل داره از خود دلایل چیه مگه مو تا که وقتی یک زن عرسی قدم آیا خانه شوهر چیکار منه د شوهر عادت منه دیدی سوزی کی بایره بور شوهر بایره پیاز کی بایره بور وقتی یک زن منه خانه‌شی مرد نباشه خود چی خیال منه ما لاچار و لاواریس و بیکس است خیال منه ما از هیچ کاری زندگی خو پورا نیستم این دخترم مگه کامپیوتر که است مرد است چرا مگه وقتی یک دفعه درش عادت کردی دیگه بغیر کامپیوتر زندگی تو تیر نمیشنه اما تا که زندگی ازدواج کل بغیر موبایل تیر نمیشنه نو مدام محرم کی سیگنال آبان مشنه دیدی بعضی انت میتفهم مرغ مایوری تفیده رایه چی شده مگه یار سیگنال نی اینترنت درو کار نمیده عادت شده پس گروهی زنا مگه کامپیوتر مرد است وقتی مگه چون یک دفعه درش عادت کردی از بعد خیال منک زندگی ته بغیر از چیه نامکمل دیگه هیچ کار نمیتونی باز زنا مگه کامپیوتر چیه مرد است چرا مگه مردا چون دماغش کار نمیده خلاص مردی کو بیوقوف است کامپیوتر هم دماغ نداره کار میده اطلاعات داره اطلاعات بیدی تو شده اما خودش فیصله نمیتونه چیکار کنه تو باید کامپیوتر رو بگی در مطابق قضیه اطلاعات باید اینی کار کنی کامپیوتر مگه مرد است چرا مرد است چون مگه کامپیوتر تمام مسائل آدم را حل منه ایمیل کامپیوتر منه فوتو رو منه کامپیوتر ادیت منه ویدیو رو منه کامپیوتر ادیت منه ایگو چیز لکھائی منه تمام منه کامپیوتر پس امو تا که مرد منه زندگی انسان مسائل انسان را حل منه زندگی از مو هم کستا امو تا کامپیوتر حل منه امورنگا مرد مسائل زندگی از مو را حل منه پس کامپیوتر چیه مرد است نوبتی خلاصه بچکیچا میرسه و نامگن نه کامپیوتر کی است به هر حال زن است برای چی کامپیوتر کی است زن است مگه بابا یک دفعه کامپیوتر خریدی دیگه خبر دارین جوانای کامپیوتر داره یک دفعه کامپیوتر بخر باز از بعد هر چی که پیسه مایه گای ماوس بخر گای اسپیکر بخر گای ماوس پد بخر گای برش از این مانیتور بخر مانیتورش اپگریډ کو جی پی یو شر اپگریډ کو اپگریډ کده بر هر چی خرچمون پیسه مایه باید بلی چی خرچونه بله کامپیوتر این مرتیکا خلاصه کامپیوتر چی است زن است چرا از این وجه امو تا که یک دفعه زن را کی آوردی از بعد هر چی تنخواه مایه باید چیکار کنی ضرورت های زن را پورا کنی گای برش لیپستیک بخری گای برش میک اپ بخری گای برش طلا بخری گای برش پرده بخری هر چیزی که مایه باید بلی چی خرج کنی تا که زن نداشتی خواهشات از خود پورا میکردی موبایل از خود خور دفعه اپگرید میکردی اما یک دفعه که زن آوردی هر چی که کمایی منی باید بلی زن خرج کنی باید بلی زن خرج کنی بعضی مرتیگو مگه کامپیوتر که است زن است مگه چطور مگه مو د برو یک چیزای مینگرنی اما درونی کامپیوتر خبر نداره که د درون دماغ کامپیوتر چی تیر میشنه زن هم میرنگه است
مایمینگرنی یک ریزه گپ گفتی گاو لسا بلاست کرد گا سوخته شد نمیفهمیده درون دماغ ازی چی تیر مشنده درون ازی چی احساسات و چی افکار است دیگه مو تک انسان از کامپیوتر درون چی خبر نداره مورنگا زن هم درون چی خبر نداره لحاظا کامپیوتر چیه زن است و یک از دیگه خصوصیاتی کامپیوتر که مگه زن است چیه مگه کامپیوتر مورنگا که یک دیتا که تو منش انتر کردی و ساکی کامپیوتر است و دیتا منش چیه محفوظ است یک ریزه غلطی رم تا آخر عمر کامپیوتر زیاد چی نمورا مگه زنا هم میرنگا است زنا یک غلطی کنو تا آخر عمرم ترتانه میدان فلان روز کسته تو برثدی از مرا ویش نکدی د یاد تو باشه مگه 40 سال پیش تو د فلان روز مر نگفتی هپی برثدی خلاصای غلطی ازیاد چی نمورا دیگه اینی فرق های است که به هر حال زن و مرد است یک حکایت است یک واقعی استوری نیه که حقیقتا نمیته شده باشه یک حکایت است که یک حقیقت امور نشان میده که زن و مرد منی خود چی داره فرق ها داره این زن و مرد منی خو فرق ها داره این فرق ها باعث مشن اگر مو شناختی نسبت دزی فرق ها نداشتی اطلاعاتی نسبت دزی فرق ها نداشتی چیکار منی قصه را میگری خراب منی بجای ذکی دو نفر بایا بنده خدا تیار شونه عبد خدا تیار شونه چیکار منه هم اور از زندگی بیزار منه و هم خود انسان از زندگی بیزار میشنه چنان که امروز بعضی زن و شوهر است هم زن از زندگی بیزاره هم شوهر از زندگی بیزار یک وجهش یک دیگه خورا نمیشناسه این مرد چون زن نمیشناسه این توقع داره که زن باید چی رنگه باشه او رنگه که مرد میخواه زن هم رنگه زن چون مرد نمیشناسه زن مگه خب مردوی ما انسانی این باید امو رنگه باشه که ما میخوایم این باید مثل از ما وری باشه در حالی که یاردو که دیگه خود چی داره فرق داره و فرق ها چیه انشاءالله شب های آینده و فرق ها را ذکر منی و بیان منی که فرق ها چی است اگر واقعا انسان کدزی تعهد و کدزی عهد و اراده منی از مجلس ها با کار ما می گوار کی مشنون د میدان عمل منم بریش از یک زندگی بهترین ازدواج زندگی شما هیچ کس روک نمیتونه اگر شما کدزی اراده باین کدزی جذبه باین که هر چی شنیدم د میدان عمل منم بریش کوتاهی نمونم بریش عمل منم باور کنک عاشقانه و بهترین زندگی را میتونین داشته باشین با وجود تمامی محدودیت های زندگی انسان امرنگا که مولای متقیان و حضرت زهرا سلام الله علیها امیرنگا زندگی داشت کد کمترین وسایل بهترین زندگی یک پست گوسفند است که مهمان ما اور زیراندازی مهمان منه که خواو منه اونا زیر از خود خو میندازن یک پست گوسفند است اما چقدر عاشقانه و خوبصورت زندگی داره چقدر خوبصورت زندگی داره مولای متقیان و حضرت زهرا سلام چرا چون شناخت دیگه داره چون به حال میشناسه ضرورت های دیگه خبر داره خصوصیات دیگه خبر داره اور دقیق انداز عمل منه و اینی رنگا خوشبخت مشنه دیگه ان شاء الله از پروردگار عالم دعا است که خداوند متعال تمام از مور جذبه عمل کدو ربیده د برکت یک صلوات بر محمد و آل محمد دست توسل دراز منی طرفی خاندانی اسمت و طهارت اهل بیت علیهم السلام میشه میخوایم توسل کنیم کدی دختر امام حسین علیه السلام حضرت سکینه سلام الله علیها زیاد میشه جیغ نمیتونم به هر حال گلون مساعد نمیده کوشش منم به عالم تک ذکر توسل و مصیبت چونه تا قلبها وصل چونه کد پروردگار عالم میشه دست توسل دراز من طرف از بیبی کی دستای ریزه داشتک اما مشکلات کلان را مسائل کلان را بیبی حل میتنه و بیبی کی دزی شبها یتیمی را تیر منه و بیبی کی دزی شبها احساس تنهایی منه و بیبی کی دزی شبها هر منزل رنگ رخسار ش بدلی است رنگ صورت چ بدلی است
امام زمان علیه السلام سلام میده من زیارت ناحیه مقدسه مگه سلام از مبریز و بی بی کی رنگ رخسارش از کربلا تا کوفه از کوفه تا شام ده هر منزل بدلی بده ده بعضی منزل ها رنگ رخسار سرخ است ده بعضی منزل ها رنگ صورت نیلی و بهنجانی است و ده بعضی منزل ها رنگ صورت سیاه مشنا الله اکبر ای قدر ای بی بی اذیت مینگرنا اما ده موقع وداع امام حسین علیه السلام آخر نه کسی که ما یک از بی بی وداع منا و خدا حافظی منا بی بی سکینه سلام الله علیها است ما پدر گرامی را در آغوش میگیره امام حسین را در آغوش میگیره یک دختری 4 ساله است یک دختری 4 ساله چقدر عاطفی است چقدر احساساتی است چقدر محبتی است بعضی هایش شاید تجربه کرده باشین اونایی که دختری 4 ساله داره اگر شما میخواین مسافرت برین دختر ما بابی خور بغل من از بابی پرسان من بابا جان چند روز وری رہی است کی واپس مای وقتی اماتی بری ما چی میری امیر رنگ سکینه سلام الله علیها از امام حسین پرسان من بابا جان دازی تاریکی مور تنها میلی دازی بین اشقیا آیا بابا جان تو مور تنها میلی بابا جان کی واپس مای اگر نمادی موز دوبا چیکار کنی الله اکبر بی بی کت زبانی حالی سوال ها از امام حسین علیه السلام پرسان این سوال ها از امام حسین علیه السلام پرسان منا اما امام حسین علیه السلام که زبان حال دانه دانه زی سوال ها را جواب میده دخترم تو احساس تنهایی نکو دخترم تا شام غریبا وقتی احساس تنهایی کدی بابا نیا باید تو ده بغل خو بگیره اما وقتی از هر سوره از هر طرف سیلی خوردی وقتی گوشوارای تو کش شده دختری از ما سینه پدر ده گودی قتلگاه آماده است بیا بره سینه پدر آرام کو دخترم وقتی می خواستی حرکت کنه این قافله دخترم یک منزلی مایا که یک لین تربال کده از بلی گوڑه تا پرتاو منه از بلی شتر تا پرتاو منه تر ده بیابا دختر ما پدر تو تر ده اونجم تنها نمیله دختر ما پدر تو اونجی سرشی روک مشنه و سرشی منتظر ممنه تا تو واپس بای دختر ما وقتی تو ده بازاری کوفه و شام احساسی تنهایی کدی پدر تو امزون چی تو را نگاه منه و کدستو سات میده دختر وقتی که تو ده خرابه شا برای پدر خودت شدی پدر تو ده منجی اما پدر تو تر بغل نمیتنه دخترم تو کدستای ریزه خو پدر خور بغل کو و امیرنگا مشنه ده خرابه شا سکینه سلام الله علیها یاد من امام حسین امام حسین علیه السلام را یاد منا وقتی که یزید میشنوه مگه ببرین سری حسین را سری حسین منی تشتیش نمشنه ماینا پیشی بی بی سکینه سلام الله علیها الله اکبر وقتی چادر راز بلی تشت پس منه چی مینگرنه بی بی سکینه مینگرنه سری بریده پدر است کدستای ریزه خو سری امام حسین را بال منا دبغل خمیله بابا جان وقتی که سکینه ویدا کده بودی لبای تو پارو نبوده بابا جان وقتی که سکینه ویدا کده بودی مویای تو پر از خون نبوده بابا جان وقتی که سکینه ویدا کده بودی اینا کده تو چیکار کد کی رگ های گلوی از تو را بریده گا مگه سکینه قلبش آرام نمیگیره چیکار مونه میگیره روی خبله روی امام حسین میله صورت خبله صورت امام حسین میله وقت دستای دیزه خو سر امام سر امام حسین علیه السلام را کدستای ریزه میکرد بغل خو و سر پدر را نوازش منا کدستای ریزه خو خاکهای صورت امام حسین را صاحب منا و دردهای سفر خو کد پدر بیان منا الا لعنة الله على القوم الظالمين وسيعلم الذين ظلموا ايام منقلب ينقلبون خدای به حق محمد و آل محمد اسلام و مسلمین و تشیع سر بلند بفرما کفر کفار و منافقین و تکفیریت را نیست و نابود بفرما با آمادگی از مد ظهور امام الزمان علیه السلام تعجیل بفرما اتفاق و اتحاد را منی مؤمنین روز افزون بگردان مؤمنین مؤمنات ذوی حقوق از ملتمسین دعا جمع حاضر بانیان مجلس خدمت گزارای دین خدمت گزارای عزاداری اهل بیت هر چه مشکلات و گرفتاریات را برطرف بفرما هر چه حاجات در برآورده خیر بفرما هر چه مریضی در شفای عاجل و کامل عطا بفرما ای قلیل عبادت ها و توسلات را تمام از مو به احسان مش قبول بفرما ثواب از مجالس مرحومین از مو برسان مرحومین از مرکز اهل بیت محشور بفرما الى ارواح المؤمنین والمؤمنات و الى ارواح الشهداء والعلماء رحم الله من يقرأ الفاتحة مع الإخلاص والصلوات